رمضان هم یه فرصت ویژه است. رمضان هم یه فرصت کاملا استثنایی است که ممکنه دیگه به دست نیاد. خیلی ها بودن رمضان گذشته تو جامعه ما بودن، الان نیستن. چرا ما از این فرصت‌های ویژه دینی که الله تعالی تو زندگی برامون فراهم میکنه انقدر برابر همین اهل دنیا همت نداریم؟ الله تعالی برای ما فصل ایجاد میکنه، فصل کشاورزی. برید نگاه کنید زعفرون کارا چطور زندگی میکنن. اون فصل برداشت زعفرونا، همینی که با بولدزر نمیتونستی نماز صبح تو رخت خواب در بیاری، میبینی قبل از زعفرونا این از سرش از زیر لاف در اومده. اول صبح سر زعفروناست، شب روز تلاش، نه از وعده غذایش میفهمه، نه از استراحتش میشه، نه فلان، که این فرصت استثنائیه. این فصل برداشت. الان کشاورز قدر فرصت زراعی را میداند، قدر این فصل و موسم رو میداند. یا آدم سیاسی قدر اون موسم و فصلی که براش پیش میاد تو مسیر دنیا میداند. اما اسم منم دین داره. الله تعالی خیلی وقتا سر راه زندگی من یه فصل عبادی ایجاد میکنه که این فصل میتونه کل زندگی منو متحول کنه. علما میگن رحمتی که خدا در طول سال داره، رحمت خدا در طول سال چقدره؟ این همه گناهکار از خوان کرمش میخورن، این همه گناهکار بماند کافر رو الله تعالی از با رحمتش میده میخورن، از حق حیات و زندگی محرومشون نمیکنه. منکر آتئیست با خدا سر جنگ داره، خدا از دنیا محرومش نمیکنه با همون رحمت عامش. اینقدر رحمت. این همه گناهکار میبینه ستاری و حل میکنه، رسواشون نمیکنه. این همه رحمت. همه این رحمت الله تعالی در طول سال رو یه جا جمع کنیم، اینا در مقابل رحمتی که خداوند در رمضان داره، اینا قطره است. این رمضان، این رحمت طول سال 11 ماه، اینا قطره است. رحمتی که خدا در رمضان داره اون چیه؟ دریاست. باز رحمتی که خدا در طول رمضان دارد اون رحمت قطره است، و رحمتی که خدا در شب قدر داره اون رحمت چیه؟ دریاست. قربان رحمت خدا هم برم. مثل این کاندیداها که بهشون میگن 7 روز 10 روز وقت دارید، تو این 7 روز 10 روز دیگه اینا باید بدوئن فقط تا برسن. ولی خدا میگه شما یک دهه برای شما تعیین کردم برای شب قدر، یه شب بخوابید استراحت کنید، شب بعد رو دیگه باید دریابید. تو شبای فرد دنبالش بگردید، شبای زوج رو خواستید بخوابید یکم استراحت بیشتر کنید. خیلی خسته نشید دیگه 10 شب پشت سر هم دیگر دنبال قدر بگردید، خسته میشید. یه شب هم یکم استراحت کنید، شب بعدیه رو ولی تلاش کنید. هی فرجه، هی فرصت، هی زمینه فراهم میکنه. اما رحمت الله تعالی میگه دنبال بهانه است، بهانه میخواد. ولی ما از این همه بهانه‌ای هم که خدا درست میکنه همت برابر اهل دنیا نداریم. یعنی همونطوری که اهل دنیا برای دنیاشون دارن تلاش میکنن که از فرصت‌های دنیوی، فرصت‌های سیاسی درست استفاده کنن، بهره ببرن توی فصل و موسم خاص. ما اگر میکردیم که الان شعبان دیگه، از همه الان باید هممون آمادگی رمضان میکردیم، از همین الان باید خودمون آماده میکردیم برای کارمون، برای شغلمون، برای مشغله‌های دنیامون برنامه میریختیم. خواهرها جدا چطور مشغله‌های رمضانمون رو کم کنیم، چطور فرصت ایجاد کنیم برای رمضان خودمون، چطور بتونیم از رمضان خودمون بهتر استفاده کنیم. خواهرها باید برنامه میریختن و بریزن تو شعبان اگر رمضان براشون مهمه، و مردها هم همینطور. از همین الان باید فکر کنن مردها هم که در حقیقت مشغله های مادی و دنیوی خودمون رو چطور کم کنیم، چه کار کنیم که تو فرصت رمضان بتونیم بهتر از رمضان و رحمتی که در رمضان وجود داره بهتر بهره ببریم.